احکام القرآن نوشته ابوبکر جصاص حنفی، جزء رابع، طبع بیروت، در سال 1412، صفحه 126. این روایت با سند صحیحه. و ان اعرابیا شرب من شراب عمر، یک اعرابی، یک عرب بادیانشین از شراب عمر خورد. فجلده عمر، بر او حد جاری کرد. فقال الاعرابی انما شربت من شرابک، اعرابی به عمر گفت من ملعون، من از شراب خودت خوردم. فدعا عمر شرابه فکسره بالماء ثم شرب منه. پس عمر گفت که همون شراب مرا بیارید که از اون این خورده. اون شراب رو براش آوردن، یک مقدار آب باش قاطی کرد، خودش هم از اون خورد. این خیلی واضح و روشنه که عمر اصلا خودش از خود شراب داشت و شرابش هم مسکر بود و یک کسی از شراب او خود عمر خورده، عمر بر او حد جاری کرده و بعد خودش از باقی ماندهش هم خودش عمر خورده. سبحان